اما سرشتی گفتم کار مکن نروه هیمه نروه باد دونست يا أخي قلنا بس سبيع شين ومي شير واروه شين زيبو شير شور لا هي شو كده قلت يجي صالر ولی ریزه بعد دیگه ماده بسی خلش شو برو بچه در دل جای خواب بغل ما یه رقصی کن در دمو نه بیا بغل خواب شو من خلا الهی شو تو این نوردم 3 افسانه نمیخواد اصلا نمیره بلو شده اصلا نمیخواد شیری تنوش بونا بیتره گیره نو الحمدلله تام نیم بیا بیا ویرا بیا صبح خیر خوبی؟ اتخا شين داكم هذا تابرين من خلاص کنی انشالله یه بده کشیدی بیای بای برهان افسانه اگه بس نبتایه همه کشو خلاص تو هم تو همه جانداره المنه ده جیت چه بزن بچه دار شبو باید دونسته و بتایه خوی سی پیاله خوی استاد قرار برس یه چی کار کرد نیوده بول جان یه ناشتایزی برمون تا خمو بریم خیلی کادوی بریم آزمایش بریم یه خود تویلی باید هم شو بریم یه بریم همون زابن همون تو جه سریعش بید چند تامو بودیم چه داره بریشون یه سایدی پس همون تو چه قشنگ ده شور چه بالایایی سوال نوگاسد بیتین زحمت جشیری بیتین هزینه چیدی هم بینندیل خرابرش تشوبه عید نبینه و خرابرش نکالا بکنی هم ای تارتا بولتین همه کاری تیرانی آزار اوجه به آن مرد روسی اوجه نکنه بر باو خیبیه؟ خیبیه؟ طبعا هم وين؟ وين؟ انا نعم كشوف انا برا برتاش طعم جل مبارك ما ما بيع برتاش برتاش
بکنی باید تا کن نخوای Maintenant, à l'un de l'autre, je suis en vacances, là, lors du groupe, ça a été financé, je me dis, c'est quand même. J'ai dit, on va prendre le chaleur. Alors, pas de chicken. Zimmer olmamış. Zaman aşağıda. آماده داشته بود جواب رسی به افتا او رو ما سیکسی یا از این باید سیک خیلی داخل باشو باش نه سیک را پاسه بشید پاسه اصلا الان هم آبادی یه رو بگی باشه یه رقصی کنم سنات به رقصان شوهر بری ارمانی بطرین هرچی خواه بکنم در هرچی نیم چه میلیانه گفتم دیده خره داخل بچه بخواه سوی خیخه من هم از سرده یه روز همون مشکل گوشت آدو و اصلا نماز نماز بخیر نخواهش شده نخواهش شده نخواهش شده اصلا زوی آیه قشنگ زور سی بیش شاندم چه دار طبعا برای این داره نو خیلی بهتر بولم چطور بولم یه دقیقه بولم اصلا نکنم نفسنا بهش کنم یه دقیقه بولش کن نکوزه آهیزه نه شخام تو بسیار الان نیرم بگی بیا صبرین اودماری کن اسو دوام شی با من جان بیا صبرین باز کن اودماری باید من میخوام برم
آزمایش بمونم. قشنگ بشی به هر دورو فرا بالا قشنگ بشی بینا قشنگ بشین با کلا فهم ابراهیم بوری بیر چی خیلی برانسی ما چی خیلی برانسی سیم کلا ها بگرد چه جناسی نه؟ یه پایکریه بدانش چی باش یه پایکریه بدانش چی دورو رنگی شده دو. عمرم ماشین داشت دیشیده دقیقا باید شروع بگه شید میگه برای نداده اصلا با تنبرم کلاس تا من دست بخیر ها. خانه ها من چی خیلی برانسی دست بخیر نه چی هم باید؟ دست بخیر هم بس ماسوش چیزی که باید یک حساب لیم پس Haydi bakın televizyon. بیکار بیدو Ver bir tabi. Basaş. بلو برانه ما پیش ماشین صدش نو Kor sermak koy. تا یه ساعت دیرین به این ماشین بسون ساعت تا یه خود آبود اون پس Yo, buraya böyle ders taban dersen. Tamam. Dedi buraya maçı diyor. یکی دیگه خاص نیست Diyor. Bir takım oraya peşine maçı diyor. Helal ya. Ne? Gel kaçır. Pasay mazma dersin.
برام به طرف دیگه بشینی ماشی ماشی بینا ایرز سی تصویر داری خیلی سخته بینن یه عزیز واقعا جیریدن الی چی سیه طول مشکلاتی که هم ما توان تلاش مونه کنیم چه بتاییم و نه اصلا تصویر داری کنیم حالا آیا چه قسمت برام بریم تمام خواهد سی خواهی توکل با او خواهد بتاب بیا ایگو ده بیا در بتاب برام بریم دست من گفتم شانسل نه همو سرشتی گفتم کار مکن نروه هیمه نروه باد دونست یکی گنه بسته بیاد یکی چیست دوری نه بخونه دوری باقری ده متخصص نه همو چیست بچه خرید چیست بچه خرید چیست خوشیتیه اگه مثل اصلا بچه چی بخواد اینو بو متولد بو ریده هر چی خرید چند تا اگه پونه داره الان اگه برای تای دکتر متخصص زنان یا ایش کده تامیل خانه و پرد رخ میشه هیچی می این ناراحتی هم نیستو هیچی می دست نیست بینه بریم این اینستم برای تای دکتر ده اینیو بیام دوره یا چی خواهد بخوری نه خمانه ای کسی گه اشه برای ازیرو تای دکتر قرص دارو چی دید ده ایچی سر بین بوری اوسر ده توکل باخر او یه چند خوشحال بی همی تانه دوم بس مولد عباس از اون روز چه خانابی که بیشتر بسه بود تا حالات نیست داشت در دا ایگه تقریبا بیا بلو ایگه نبسه همه بابا من ایگه نبسه بی تقریبا شده طبعا انت ایدون دریو نه همه یوبا می دست می سه دست بشین تا سوام بشین چه می دست می بابا خانه نبزی طبعا انت متخصص زنان من یه مو کسی دارو چه برسونیم بریم تو خود با آخره شیطون چه شیطون بی همه درگاه خانه نامی ات بگو بگو تو بری کار سوژاتی انجام بده سوژاتی انجام بده تعمیل معمولی دکتر یه بار سوژاتی انجام بدی تا ششن تا ببینیم اصلا مشکل هستیم موقع پیسیم میذارم یه هم یه ساعت و نیم ده باید میبوز تا سایه خورد چیم شاید بشینیم مشتاق کارمون تمام هم نشاخ نکنیم نه یه جمعه بسیم میخرم تاونی نی خیلی دقیق نه بیت سنو بیت سکنیم خنا بکش ما بو خنا بکش برا خاص بسدی بخا پس ما خراب من دام و بسمون خسمنده خواب بخواب جایان سیتو خواب بخواب ایده نخوابه این آزمایش آتش واشنن هر چی اتماس شدم ایتو این داخل تحت بینن یه عزیز ما بوشیم تا زار چه امکان داری ما ترین فیلمی ولی نیلن واقعا متاسفانه گون
شلوغ و دردسر و بیا بخیرش بخیر گم بخیر بخیر من باید دل داشته باشم او سپاش و سچردی مال همین میرد چگه این سلام دوی که مال بچه بیا ندم بیا منی خری منی خری مگام به 6 سال نارم ولی بعدم هرچی خراب بخواه بی خیال الان اسم راوی شده معنی گته گته ها وقتتون نساختیم باید این قرصه قشنگ باید دوباره ته و دور قرصی نیست قرصه قشنگ مصرف کنی تا این چیست این فونه تا بدن تا پاش کنی گه انشالله بسداری بود ها بخیر في طابرين طابرين يعرف اسمه نيخوني انا مو صفا ليش لي بيتي برو چیزی بگی؟ اونجا بگیرش؟ برو سلام خدا حافظ نیلوفر درازه من خیلی آن تو هم داروسی مصرفی کابلون هم کابلون عشان كذي ستوري بس كده No, no, که مشکل افونتی داری با بری انجام میره متخصص شدن دیگه داشتا دارو برم این آزمایش نشونه حامله چیه؟ شما دیدید اون رو نه آن حامله واسه انزویی که سوژاتی که ننوشته حامله ای که با اندوابرت سوژاتی من سوژاتی ای که با اندوابرت ایندره کوس یا آزمایش یا اینا آزمایش انجام میدن مرگ نحامله طبقه سوژاتی خدا بهتر معلومه نه که باید برای کلیاسی خود اپنه داری ولی داری میسازی ولی حامله هست اپنه داری حامله هست طب انت سوژاتی طب انت من باش طب انت چه برای من اشتباه کردی
دیشب نوشتیم دکتر. خونریزی نداشتی؟ یه شیگه بارداره یه شیگه نبارداره. ده شارژ بیام بگه بود. شانزه. غیر بازشون راوی؟ رفتم. منظور بود دانشون دان رویش. خشم این با خازمایش نه نه استودیوفی سرش نمیدونم. یعنی مرتب بودن در همین؟ منظور که باز گفته دان داره چه نوشتم مجموعه شیگه. این وقت ساختمان یه شیگه های شیگه هر نفر. دفعه این کارت گمبشی هستن. یه چیزی یه میگه تابران یه ساندویچی بخریم. تابران یه نون بخریم. ساعت 6 خداش دیگه. برای مامان صحبت یاد بجای نه این آزمایش که تو رسید آزمایش داره. یک کلی کامل دست سوای سازی معلوم میکنه. الان سنوگرافی فکر بچه نیست. درسته؟ نیست. ولی آزمایشگاه معلوم میکنه اگه چه صد بچه سوای سازی میسونه میشه. ببین یه زمان. خلاصه کنی؟ بیان عزیز با خدا ما هم سرجدون. یعنی این دکتر خشمن اون نیتیک. ما صبح زی آزمایشی دیم اول وقت خط هم دیدین شما میرین ناراحت نشستین آقا شما بچه چی ندارین مشکل چیسته و نه چیلی طوری حالا این ناراحتیمون این چدیم دوباره رفتیم چه داروچی بریم مصرف کنیم نه چی بود این باز آزمایششه که با آزمایش احتمال بچه یه پتو سیت نیم ما گفت یعنی طوری میگه با یه آزمایش ده باید بریم سنوگرافی هم دیدیم سنوگرافی معلوم نچه بچه نه یه بچه با هم فعلا خیلی ما متوجه نیوبیم دوباره که باید یه آزمایش قشنگی بدین یه آزمایشگاهی ده چه دیدیم ما آزمایشمون دیم دوباره که ساعت 6:30 عصر یعنی ده ایره الان بعد از ظهر ده تا 6:30 شویه ما هم مجبوریم آن شو یه جایی بمونیم یه رفیقی داریم برای پیشش بمونیم تا ساعت جواب آزمایش بسونیم بریم تای دوندرمون نریم اگه خدا خواست بچه بیخ بچه اگه دیگه هنش با خدایه خیلی از این به بعد تا ما دیگه تصویردهایی در کار نیست چون که او قادر تصویردهایی نیست و سوای صبح انشالله ما این همیتا جواب آزمایش بسونیم من خلاصی خواهی با ما همراه بود مضمون من دار تو لیمان هم به خدا بس ایشا هم شوچه چیزیم الهی به امید تو خدایا و شادی کنی خرس اتوی ماشون گم پر بچه ایتسین ایگی باید همه باید تی دوندره تی دوندو؟ آه طبعا تیمو دوندره تامینه چه طبعا؟
همین خداوسی همین تواصل کنیم برای این بستونی بریم. خدایا شاهین چی خبره آمد؟ صرافی توی بگید چی بره؟ خب چه باب رید دارو برمو بس چه دنیم نه معلومه بس یا نه طبعا عشان دارو چی نوشته سیکی پر رید چی؟ هر بده؟ کارت هم ری هست نه نه خیر نیا با هم بریم بدون چی؟ خوب با هم برای وقتی دارو چی بود من نیرم دارو کنم یه ازیره با دلی شاد ایتیم بیا خدا آه دایما بین سکنیم ما بیایی؟ خود برای تایز آمده ماشه خود تازه دیگو دایی بیا بچه داره و نه داره؟ آخه داره دمو دایی دیر اومد کلام بیدار شد شو دیکار دقیقا اوزی یک بچه که کلوی بیاره اوزی تکری شبقه اوه شور مخوره که تحته سناسش شو دیگه شیریدش حالا که کلوی ایار بچه ای خلاصی ای بچه سوا خود بچه داشته بود ای خدا یه زنی دشی خواهی بچه داشته بود یه چندی دشی خواهی این ولوسیمو شیر اومه شیر واروه شیر زیرو شیر شور الهی شور چه گیته ایگه سالمه ولی ریزه بعد دیگه ماده بسی خلش شور برو بچه در دل جای خواب بغل مو یه رقصی کن در دمو نه بیا بغل شون من خدا الهی شور ولی خدا یه معجزه ای دوش الله امین موچیدم دوباره امین دوری دون تا قشنگ نشونی بینندیال برم شون ایگه برمی این بسو بیا چه؟ داروسی کلیت ایجلت ولی افنا داروسی بسو دستم دارو مصرف کنی بسن این کنه خیلی دارو چه سی این خود دونه چه بزن گو بسن بینی بیار دندار خوش گو؟ ها دارو نیستونو واقعا بینندیال عزیز بین ایران نگاه کنی بیا چه باور تو بکنه سب کن یه خیلی سنوجرافی درسته؟ یه سنوجرافی ایرانش یه خواهم بجه سنوجرافی یه آزمایشگاه اصلی یه آزمایشگاه معلوم شه؟ نه یه اصلیه نه ها این دوشیه چه شچو بینش شج داشتن واقعا خانم شین سنتپور دوباره و ما گفتن چه واسه میگه نجرافی این چیه واقعا قدم خوب بهترین خانم شین سنتپور یه ماده الان دیگه بچه الهی شکر خدایا شکر چه معجزه‌ای پیدا شد خب اینا بریم تا برام بسونم الهی شکر برای این شیرینی بسونیم سلام باید بسو بیا اشاره بشی تمام دارم بسونم دارم سینیم ای لا دور خوش نخوشی بشین میتاب شنو هست که دوست خراب شدیم ولی طوری نیست فکر کن شربت 5 ساعتی یک قاشق نه باشه زینه خامشو نیست باشه زینه نه با خوش نیست هم اصلا کندار فکر کن یه هم هر روزی 2 بار قشنگ همه سینه اش گاه کن یه هم شبیه چی یه هم این هم روزی یه هر تی خطاب سونو ما آن رو بالخزی خواب کرد هیچ نیاریم ولی ده بریم درد اگه دندره چه ایسی بیا بریم بریم ماش دبریم بریم ماش خب همه برای اوضاع بشید تا من هم باید بیام تا بیا تا بریم چه بودر بیایی؟ خیلی بیایی
روسك نبرسه ها قلت أين الدراسة هذا؟ انا ادري لك يا رجل بلا يا شوف بس مك الله الله فرصه روجيكو ناخذ سيخين كيلو يا روسي دوري روسري هم ده رنگی بخودی اتف زومي مارش كرم مارش كرم تونا كباش یه رنده شلوار نمی‌نویس نه یا همین رنگ چه سیاسی زن نیست. سلیقه خوش می‌بینی سکو این زن سلیقه خوش مثلا خوب. این زن سلیقه نه خوش خوب همه خوب همه قشنگ خوش شد اندازه همه فشرده قشنگ یه روسری هم تعداد روسری باید پسند حالا بیا کوچیک سکو یه دقیقه تصویر کنیم روسری ببینی خواهی ویلو مشکی ساده داره موزقی نه داره مشکی میخه ویلو شالی خواهی موزقی ویلو رنجی بره رنجی هر چی دوست داری بس هر کجا خود دل جنسی داری چه خوی سیاه باشه سیاه کنی نه این سیاه چه خوی باشه درست اگر با رنگی نگه قطعه رنگی سقل درخت رنگی چون نه رو این میگه همه رنگ داخل تمام اینو خوبه ولی زیاد نه خوش کن عاشق قشنگه اینو خانه جز بداختی یا باره از بزرگتره به باره از همه خوی شوی کشیدتر بود بیا اینه خطی ها اگه هم رنگینه خطا رنگی سیاسانه باید چند باید سیاسانه عشق کشم سالا نیم شسی سافورتی خواهی بکنم پیامانه تا این هردم سیاه سانه صفا میکن سیاسانه حسین پور سیاسانه تو اینیه نمدم من گوز نکردی بیا اینو این اسیانسی هم مضافه موتو این گوشت حالا آسانه نیرون اصلا خیالیشو بیرونه زو الهی بیمید کدا و شاهی دل خش خدای آمرار همه نبه شاین تابریم تهموت زای دومون همون بلوچه چه اضافه بین چند آجا بینیم ماشی کنیم اون رو درد موخه اخی سرمش ساز خورم برم دیخ نخی چند آزی نمایی خرش بزنیم
در زحمت کشیده و بی سی دوید تو قشنگ داشت بسته تو باحال ساده انشالله بیا همی رو ها ساده انشالله بیا همی رو ای بیرم یا با یه خدا قشنگ نمیشه این چه خب خیلی کنی همه یه خمی خطیش مجموع شما بیاش میکنم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 شابه این بتمونه بني أفعل هيك ليش؟ أنا بشوف مشهور. نه او تا از نیمیش نه اون دستش منی اصلا نه هیچ زمان تکون میکنه همه بدوش رامه بعد بارو بدوش استشی تو اینه بری نه تو تمام خسته بزورم. تو نیخواه اصلا دست نمیرو بلو شدو. خسته یعنی اصلا نیخواه دست چه باید؟ خیلی بنی زوره. فقط برید و واسه می‌دونم. اینو هاي سيمة ولا سوى شو وظيفة؟ ها سيمة لا. بچه این هم رفتی رو این دینه میگه میدوش کن نگون دست منه بس یمینی بود نه بس آن بس داشته بونی وضو بدن. آها از چه حاله؟ چه ترى این رسمه؟ اصلا با این نمازور مثلا؟ کمی آنم شو بکو اصلا دست هیچ منه هیچ دست من هیچ خود بیار تو هم که از آن خمسان دارم. آخه بازار چه رمی رو بیومن برای سهلا اینا سهلا داره. برای دعوا سر دو بیو آسان خود رو مدرسه عشق میل و سیم خوبی. یه دستر اوینا اشتیرو سلم تیز قشنگ هنده نسیه گنی خواستم اینه بزرگ نمیشته. خواستم آفرین سیمیان دست. بگوست. بگوست. نفایسی سرم. داداش بودم. اساس میدهست مامو. مثلا سکسی از آفرین. مثل خوز. سیمی مثلا پارو بیت تاب تامیو. سیمی رو میده. مثلا باری بوشاز. سیمی سیم همیشه بسری. باران. همون سیمی یاد بیداره بی. دست محمد یارو بی. بیا. بلندتانی؟ اوه شوم عجیبه. من بلندتانی؟ کو باری بوشو چه؟ بابا اینا پیدو یاش؟ همین. هذا ارسیو. پیدو. روی موزامونه بیاته؟ چی دادیم باو؟ ده مثلا یه سنه یو. سکون. یه سکونه؟ این زمان ملوسه؟ مارش کلو. پای بیتابه. اوکیش بقیه. بیا. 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 پشت.
میخوایم بریم چه میرهنه و میخوایم پای اینیه؟ شانس ایوان خوبی همین جا بچه دنیا های ایوان باید باش تا همین از دنیا بیا بچه یادم بلیجا بولو بلیجا کنه دایی خودم مداد سی بسوسی افسانه هیگی مداد بسوسی رد کندال بسوز جایی که پاکی نم بسوز چه آوردی رو؟ بیار هیگی ماشی بسوسی خب برش برای دایی تامه بیا Korean. Assalamu alaikum. Buram. Assalamu alaikum. Tandaş. Nereye? Tamam. Bana başlıyor, şuna şansı. شیرینی با بابام بیا داره شیرین نتیوه بیا بالا مامان بیا تامشو میرو اجر مون باید خواهر بگین نمون ده لازم باش سلام علیکم نکته خوش آمدید به دودرا خوش آمدید چندی دره و نره و سر زیری سر بولوی این هم هی زدن دراستی کنه رخشو بیاره سلامت بود در خدمت کن بله ما رفتم به شهر هیدانه آناس روستاشم خب تو این ایتوری یام ایتوری بیای تا دو من خود بینی هر شب مشخص کنی خیلی یامور خدمته حالا هم شینه بود ساهای مزرعه زنیده چه اومیم شنو اینجا اون چشی با من شکاتی دارم دیگه میخوام زراب ریزم بیا تا برام خواهش بلیام تا باشه زرا کنم چه ناراحتی چی نشد بتابریم بخوام خدای مسیر ریم بتابریم بریمش و تا این سلیله برام بالا یه پیرامید خب بیاد زده و اوسیشان باید بریم بالا همین جدی باید برام بالا یه رو دیوری پیمان کنه باید همین خوب برام تو برایون بیرون بالای ماشی بریم بالا نه بلیوت نیری بالا آسی تو برای تایی بو بیا کو بیا برو
نزل وجو زاني سو إني يكون بيزني بلوش هذا أرجع أنا لسه مش هدي الصح معاني مخبر تبيي تبيو شما شاید برای تامین کنم مال بیا شهید کامو برم با پیا برم سر زمین تاسون نو مال ورسیون هست شما محل نابیا تمام باید برن سر زمین تا هم بیاین اساسا یواش یواش برین تمام شهرام عوض کنم یا برین شیرینی چی ما الان میام سر تا شهرام عوض در خوش هم جابش کوی نبودی دلوی ماشین خب یواش یواش زمین مکو تو به پیامر زشته انا هاشم مخبا کنم یه بعد بریم ماش بعد برنه نه ماشین من هرچی خوش میخوام چلم ماشین اوت ماشین خورد کن اوت ماشین خورد کنی بنش ماشین تو خورد کنم بیار یا پیار در رو زشت باد برای قشنگ بگی بگی بسن خور بشی نی برای کن خوربی کفر ها بگی پس بی بگی یه ما من یه ما خورده شی کنه ها خب بی خدا شما تمام کنید چی خیلی؟ همونم چه شیرینی نتون ندن یه چه بخن تا صبح بریم اونو ما شیرینی دونه تو بیا بریم افای تایی نداری؟ اینو لباس بشتی؟ خب همه اینو نبردم بیا بریم اینو بریم افان تا با تر بیا بریم افان با هم بیا بریم نیما افو بیا بوده بیا بریم اونجا با ماشی با هم بازی کنیم اینه فانجی آیه دایی فانجی آیه چنه فانجی آیه من نمیدونم تو خوب مداشونه تو ماشین مدام این خیلی بیشه برام تا بیشه افان تا باید بازی کنه نه بیشه افان بازی کنه شما اکنوم نش شاد کنم صافیه افو افسانه یادگاه هم درست سیستم بیو شیری بونا بیساره گیره نو الحمدلله تامنه برو بیا دای بیو ویرا اسویرا بیو بندر با هاگه سنه میوزه بننه یه بسه
کار خلاص شد الهی مشاخلی کنیم من بالا بالا اصلا فتوی کنید اتای باید میه سازمین چه این بالا می سازمین با شما که تابران تاهر او بالا بعدی داشتی ها خبری آزمانی آره آزمای بسیم دار خلاص شد هایی دیگه دار شار خلاص شنی خری؟ افان بیا خلاص بسم مری داری ما زنال بسنی چرین تا سندی موسیقی قسمت خراب بسی کردیم ایشو به هاوی بخیر سینی گیروفت ماری الحمد خراب برهم رو الهیشو خدایا کمک همه کن خدا مراد همه الهیشو و کار خدا اصلا برای داری با قبول سی با شوج کار خدا الهیش خدا دایر همه راهی خدا همه بده خدا مراد همه بده خدا کمک همه بکنه ما که اصلا یازمای شد ایسون جافی هست یه چیزی که بسه یه چیزی نبسه اول باقی نبسه ما نامیشه از این که دیرم رفت اینا دو اساس یاشی دیگه خبسه ما گینه بسه با آن رسون جافی آن ده در رسون جافی ده آزمای دی تا آخر رسید بسه میشه گن های چی گن خدا اما تو گم گم چه ای دستی شیران شو سرداش بیدیم یان دا اون زمانی هایی که ما بسه که ولی میخوام 5 تا کور 5 دوار یا چیش سفیده بیچه دکور دارید نو بیوتی نو ما فی چه مو تلوات فتورات اصلا نه بریسی با نو ما فی چه مو میتونم تماس هم مورد صدای خداوند بسه مری داره نگو من بابا من بچه داشت بچه داشت؟ ها الحمدلله شاید وای بالا تا مبرن خورگونه بون اساس ماشی دارم بتا هم برم بیا نه خمیرم نه نه که واسه شمشه میام برای ایجا بونش بالا اصلا بالا من بیا اقتصادی نه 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 بخدا خورگونه ایگو چه کردی خورگونه مامان تو بالا شاید توی شاید چی کنی هستی کنی خوبی هرچی خوبی بخیر شیرینی بخیر شاید اومدی سلام علیکم سجل اصلا چی نوشته سلام تاش نمی اصلا اینجا خاطر این رته داشت حسو قشنگ است ماما پرایس هست بیام اصلا کار خودت برو شاید اومدی ها جو بیاد دیگه چیزی نیست ایو دور هم دروش مال بیست قشنگ نوشتی یه هنگی بشی عمو خوب بشی اینش هم دی خوش نپوهمه خوب و سگت پورش خوب این چی نوشت نه خوش ایو دور خوب هم چیز قشنگ بشیش بنیس آن دنیا نه نه 3 کیلو نه الان 3 کیلو بدی ایت نمر چه زود 3 کیلو یه خورده ایسن چه بره وسیسنان نه ایسنان ها صاف مورش ها نه یه خورده دوم خرد باید دوم خرد نه یه خورده یه دوم خرد خرد کوی خرد خط منیدم 3 کیلو بجره قشنگ بیاره دورم قشنگی نیسته سکو دستخطی داره من ایتسنی داری یه مدیرش دیگه متنه قشنگ ایتسنو اینجا باید بیایی دومر خرد ایتسنو ایرسته خرد دورم خواهی بینی سامرا احساسه مبیرم یا شاچی را ما ها؟ وزر بگو نیش بگو شو بکنی؟ بدی خواهد بسه داشته بو؟ بدی خواهد وقت با کور بو؟ کور؟ بینی خواهد ای داشته بو؟ تایید باید از خوب بیرون دورم؟ ها؟ نه بده کن بده اینو برو سلوتی جوزه این امان دیدیم نه؟ چرا کارن کردی؟ سی فستو مونده باسته چه علی بیش؟ تو سر بای بچش داشت این بچش داشت
اسمه ايكو بچه بارش ثبتنا بچه بیار برو ناردم برو نمی‌خوای برو ناردم بیاز بیا باش صبری تا صبح بریم بیاد بدو بیا بعد باش بیا صبر می‌دونی داری بوزكني بعد ضغني بوزكني اصلا دوام ضرب كده بنعمله يا اصلا ضرب كده بنعمله بیا تا اینو سامرا اون داشت بیارو دو ها اصلا مثلا سیدونسی چه گفتی این بسیسی ماجی سیسی یا وش کنسه المدانشی خب اینو هم خاکی نساسی ابو اینو درتنی خرین جو اینو سینچ درسی خونه ها تا چه تواس کو بخیر تا جاس کنو نبی اصلا بین نبی یه نبی خب یه تبی ابو تا جاس کنو سی درده بیا چه چیزی که تو خوش مزه برو تی با هم بشه اصلا بیا ها بیا اصلا یعنی باید سامرا چی دایا دیتای چی بیا برو بالا خانم برو بالا دیتا جوهر ها دیتا جوهر یه چه بشو تو بیا باشین با اصلا دای بابا شما چی دو بیا ایدی خراب بابا شما چی برو پلاسامو بالا هم را انداشه بیا ها افون نمیشه جو خود ایدی خود ایوان اصلا برو افون ما پرتغالی افو بیا اینه نه پرتغالی جو بخیر جو بخیر پاجش کنو خواست اینه برون بالا خواست که اینه برون بالا پرتغالی خیتا بیا انا خوب پاشی کنم خواست اینه برون بالا یه دقیقه درده اینه برون بالا اصلا دای بیو اصلا دای بیو سماجیش کنم بیو بوده برو بیا دو اصلا بیا بالا بیا نه بای بالا نخواه بیا برو بالا برو آخه چش کنم نه بابا گیری تلویزیون بدن پاشش کنم نه بیا کسی تو ایوان بتایی نپاید بشو بستان بزرگان بسنش پرسویه پرسو فبازد بیام شو بخنش اصلا فباز نگه داری؟ بیا پرتقالی علاوه اصلا بیا یه تازه سه یه نبانه مارچه دای مارچه بابا بی مارچه داد مارچه بابا بی نادرگیری اصلا سی تا آوردم تو سی اولیا کیلو اصلا سی ما هنوز خواهم بیل باستوی بسونی سی تو کیلو یا سی گرم آیا ما همه سیاه تازه برای که تا عمل خود را بسون اصلا یه داجی میومد کنه بگو تکشوی این مارچه شو سی اصلا ما بودی؟ ما سامون هر رو هستی این مارچه شو دا بیاد تا سرینه تو این باشه باتی یا بعد از باتا بوسیدی راستی رو
فقط کنم ماموس برادر اینا دار دست کیو این بوران کوره یاده نه اوری بده خون دست همه اندازه توانه همه شایی که بوران کوره دخل نبری بیلی چه اندازه بجریمش ماره چیه نه قشنگ چی فرا خیلی بیان شانسه ام با همینو بریم چه ها نه ده واسه تبدیش اصلا اینا سیمه هونه بود که نمیگه شهر تو قشنگه ده بخیر غیر بخیر اینا مای خواهید بالید لازم مارچه داشت مارچه تو یه میرای سیمه هدی خدی دای نایی بکنی. همیشه بتاییدش؟ نه ها بخنومون نه همیشه ها ببین همون شدیه که خردم زد. میبای بیو یه نایسی همیشه باش کنه بش؟ نگو. بیو ها سازونه ببین که ترمز وقتی یه دیگه لانی خواهد دینده یه مشکلی چه خیلی بوده تانی اون بالا حجاب اون بالا اون سطح میشه حالا آخر میلو دامن نشینو. آخر میلو بره. اشوته موزه چی بود؟ از دنده مو با بینه. دوام ما. من تو زاد شده ایران سلام. هوا یالا. حالا خوبه سلامت حالا خوب. سلامت حالا خوب. میره قلم سلامت. چی زاد تو شده ایران ايش الشاي؟ تو والله يبنيش على خلاص. بله. تو زنده دور میخواد اسمو یادی خونه تیران. لا بس ایتون ها میشه من تا جزایی هم به سطح فرانی تا سطح اون بهتر ها یا بابا ربیو تا برن سطح بهتر اینه تا جزایی بیا برا بالا راحت روی چی بذار راحتی رو حالا ما که با مسح شدیم ما مدیتاسیون رو جا گوش نوانی دستان تو ریسی چی دست دستان دور چی تو بلغن میلیش نیمه ما تو بلغن میلیش مستمر جان شو قسم بجا سخن دارینی بینم